بفرما، اینم از چایید. فردا بازم بارون شدید میاد. دخترها رو نباید بفرستیم کالج. اون دوتا اصلا راضی نمیشن خونه بشینن. در ضمن سرویس هم میاد دنبالشون. اتفاق خاصی نمیافته. به هر حال باید محتاط بود دیگه. جمال، دخترای ما دیگه کوچیک نیستن. دیگه بزرگ شدن، خودشون باید مشکلاتشون رو حل کنن. در ضمن سوفیا زنگ زده بود اون فردا از قراری بیا جوابشو بگیره. تو تصمیمت چی شد؟ وقتی با آبجی حرف نزدم چه جوابی بهش بدم؟ خب با آبجی حرف بزن دیگه. من مطمئنم اونم با این موضوع هیچ مخالفتی نداره. عرفان جلوی چشم خودشون بزرگ شده، پسر خوبیه. آبجی خودش زنگ زد. سلام علیکم آبجی جونم، حالت چطوره؟ علیکم السلام جمال، حالت چطوره؟ ماشاءالله عمر خیلی طولانی دارید. الان داشتیم راجع به شما صحبت می‌کردیم. حتی می‌خواستم الان بهتون زنگ بزنم. می‌بینی دل به دل راه داره. این که از مهربونی شماست آبجی. خب بگو ببینم تو چرا می‌خواستی به من زنگ بزنی؟ آبجی راستش میدونید سوفیا اون خواهر ریحانه رو که میشناسی؟ میشناسمش. اون برای پسرش از مریم خواستگاری کرده. ببین جمال، مریم و سنا خیلی برام عزیزن، اینو خودت هم خوب میدونی. مریم عروس خونه خودم بشه. میبینی دل به دل راه داره. من هفته بعد از پاکستان میام و مریم رو به عنوان عروس خودم میخوام عروس خونم بشه. آبجی این چه حرفیه که میزنی؟ چقدر عجله میکنی؟ توی هفته میخواید عروسی هم بگیرید؟ گوشیو بده، من خودم با آبجی حرف میزنم. به خاطر شلوغ بودن کارای احمد فقط 7 روز میتونم اونجا بیام. خب عروسی رو میگیریم و بعدش عروسم رو با خودم میبرم. درسته. هر جور شما بگید آبجی خانم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. دیدی؟ آبجی جانم راضی شد. مگه بهت نگفته بودم؟ آبجی هم میگه که خواستگار خوبیه. فوراً دخترتو عروسشون کن. نه خیر خانم. آبجی مسعوده قراره هفته دیگه بیاد پاکستان. میخواد مریم و احمد عروسی کنن و مریم رو با خودشون ببرن. چی؟ با احمد عروسی کنه؟ بله. این چطور ممکنه؟ چرا ممکن نیست؟ آخه اونا پول دارن و صاحب شرکت و کار و خونن. احمد اونجا میتونه دخترای خیلی خوبی پیدا کنه. بعدش هم چرا مریم ما؟ مگه خدایی نکرده مریم ما از کسی چیزی کم داره؟ بین هزاران نفر تکه. نمیدونم جمال، من دلم به این وصلت راضی نیست. در ضمن به سوفیا چی جواب بدم؟ خب چی میخوای بگی؟ بگو آبجیم از مریم خواستگاری کرده. محض رضای خدا به این فکر کن. دخترت راحت میشه. راحت. تو خونشون هیچ کم و کسری ندارن. تو به این چیزاش فکر کن. ببین سوفیا عذرخواهی کن. بهش بگو آبجیم قراره بیاد. من درکت میکنم. میدونی خودمم خیلی ناراحت شدم، اما نه اینا همش کار تقدیر و سرنوشت آبجی ریحانه و ماشاءالله خواستگار خوبی مثل احمد گیر دخترای خوششانس میاد. من مطمئنم که مریم دخترمون باهاش خوشبخت میشه. از من که ناراحت نشدی سوفیا؟ نه خیر، به هیچ وجه آبجی. آخه چرا باید ناراحت بشم؟ عقد که توی آسمونا بسته میشه. در ضمن حتما توی این کار یه حکمتی هست. دعای من همیشه با مریمه. من میرم براتون چایی بیارم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.